درود به صفی صورته خودم. با آموزش استفاده از استیم و تغییر رژن در استیم خوش اومدین. توی این ویدیو قرار از کوچکترین تا بزرگترین چیزایی که داخل استیم وجود داره به شما آموزش بدیم که شامل نحوه نصب بر روی پی سی و موبایل، ساخت اکانت، آشنایی با منو، نحوه شارژ کردن، فعال کردن فرند و ترید، تغییر رژن استیم، افزایش سرعت دانلود در استیم، بالا بردن امنیت یا همون استیم گارد، رستور کردن و بکاپ گیری، توضیح دادن بخش ستینگ، خرید فروش در استیم و نحوه پس دادن گیم و کمک گرفتن از ساپورت و وریفای کردن گیم رو قرار به شما آموزش بدیم و در نهایت شما رو کاملا با استیم آشنا میکنیم و در ضمن برای راحتی شما تمام این قسمت‌هایی که اسپوردم به صورت تاملاین داخل دیسکریپشن قرار دادم، میتونید برید اونجایی که نیاز دارید رو ببینید. ولی اگه نظر من میخواد از اول تا آخر این ویدیو ما همراه باش و در ضمن از اونجایی که هیچ آموزشی پیدا نمیکنید که اینقدر کامل در مورد استیم توضیح داده باشه، حتما ما رو یه سابور لایک مهمون کنید و بقیه دوستانتون هم به اشتراک بذارید این ویدیو رو که اونا از این ویدیو استفاده ببرن. بریم برای این آموزش. خب دوستان عزیز، برای که استیم و استیم چت رو نصب کنید شما کافیه که وارد گوگل پلیتون بشید و اونجا سرچ کنید استیم. همونجوری که خودم واسه پرینت گرفتم به این راحتی سرچ بکنید استیم واسهتون میاره و الان دید آورد. خب من خودم حالا بعد چون نصبش دارم فقط کافیه آپدیتش کنم و واسه شما اینستال میاره. حالا همون هم دوباره سرچ کنید استیم چت باز میاره و برنامه به راحتی نصب میکنید. خب و زیاد کار سختی نداره. فعلا نصب برنامه رو انجام بدیم، بریم داخل پی سی نصبش رو انجام بدیم. خب بعد بریم سراغ ساخت اکانت این داستانا. طریق نصب روی گوشی فهمیدیم چیکار باید بکنیم. خب واسه پی سی هم کافیه همینجا سرچ کنیم دوباره خود استیم. خب به این شکل اینجا میاره، میزنید اینستال استیم و این داستانا میاره واسه اینکه دانلودش کنید. خب دانلود کردید، یه در اون برنامه هم دانلود انجام میده حتما. خب این نیست که فقط همین حجم اینجا باشه، فکر کنم نزدیکا 200 تا 150 مگا داخل خود برنامه خود اصلی این شروع میکنه به دانلود کردن. من اکانتم چون روی این سیف هست اینجا بود، اینستال استیم خب واسه پی سی میزنید و میاد و نصبش انجام میدید. نصبش هم خب خیلی راحته. آوردید خب را بذاریم بیاد، نکنید اینجا دانلود میکنید 2 مگا، نصبش نکست رو میزنید تا نصب انجام بشه. چون من نصب دارم الان اجازه این کار رو من نمیده، پس الکی نمیتونم این کار انجام بدم. خب این از این قضیه. نصبش خب خیلی راحته، خود استیم دانلود کنید و نصب کنید. اگه سایت دیگه ایرانی این کار رو انجام ندید. خب این از این قضیه. حالا ساخت اکانت. خب بچا با این صفحه روبرو میشیم. کافیه روی این کرییت اکانت بزنید. اینجا اصلا جیمیل میخواد، جیمیلتون رو بنویسید. بعد پایین ازتون میخواد که چیز کنید، حتما همون جیمیل رو دوباره پیست کنید بذارید اونجا. تیک اینم میزنید، اینم میزنید 13 سال نیست میزنید. خب الان واسه جیمیلمون یک چیزی فرستاده، میریم اینجا بعد تاییدش کنیم. جیمیلمون رو پیدا کردیم، آوردیم، قسمت میزنیم، میاریم این گزینه رو میزنیم. گفته بریم اینجا دوباره، الان آورد. خب الان بهتون میگه چیکار کنید، یه اسم انتخاب کنید. خب یه اسم بذارید مثلا واسه این قضیه من میذارم مثلا یه اسم انتخاب کنید واسش حتما. اسم اکانتی ورودی خود اکانتی ها، اسمی که داخل به بقیه نشون میده نیست، هنوز ما رو اینجا نیست. خب میایم اینجا یه پسورد واسش بذاریم همینطوری، مثلا میذارم این دوباره میگم این خب دام کانتینیو. خب اینجا می‌نویسیم چی؟ می‌نویسیم میلی. خب میزنیم گاد و بعد میزنیم 7 بود دیگه، درست؟ حالا رمزمون رو میزنیم این از این حالا مثلا من این میزنم که یادش نمونه. خب دیگه الان تایید شد، میدونی یک کد اومد اینجا، یک کد رو میگیریم کپی میکنیم که بله ما دیگه اکانت رو رسما درست کردیم و وارد اکانت میشیم. خب یه اکانت اینطوری خشک و خالی به شما تبلیغ میده. پس ما تا اینجا تونستیم یه اکانت درست کنیم فعلا از این قضیه. اوکیه، حالا بریم سراغ باقی قضیه که قرار اکانت درست کنیم. یه ویما پروفایل میزنید این قسمت ستاپ پروفایل استیم رو کلیک میکنید. اینجا خیلی مهمه. خب این قسمت رو
یعنی که قرار شما اینجا یه جوری میتونید تعیین ریژن هم انجام بدید ولی فعلا نه. خب ولی خب واسه چیزتون پروفایل نیمتون یه چیزی بذارید، چیزی که نشونتون میده. خب مثلا من میذارم همون مثلا چیزی مینویسم. خب اسمتون هم مینویسید اینجا، اینو ول کنید، کار با این نداشته باشید، با اینم کاری نداشته باشید، اینو کانتری داستانا فعلا دست نزنید بهش تا بعد میریم سراغ آواتار که عکس پروفایلتون میشه. هر چی خواستید بذارید. مثلا من اینو میذارم همینطوری. خب بس سیو میزنم، الان اون تغییر میکنه. اینجا بعد سیو میزنم که نزدم، اینجا یه سیو میزنم مثلا همینطوری. حالی الان مثلا تغییر کرد. خب اینجا میاد پایین، میاد پایین بک‌گراند کارتون میشه که بعد بهتون میگم چطور اینو بخرید داخل چیز، داخل استیم که من رو اکانت اصلی خودم توضیح بدم. و اینجا کارهای آیتم‌های سادهش انجام میدید. خب فعلا کار باش نداشته باشید تا همین حد. یه پروفایل ساده درست کنید، دست به کانتری هم نمیزنید. خب فعلا دست نمیزنید. خب دیگه این خلاصه این بود که شما یه اکانت درست کنید که پروفایل داشته باشه. خب حالا بریم سراغ باقی قسمتایی که بهتون گفته بودم. حالا اونجا رو اکانت خودم توضیح میدم دیگه، روی اکانتی که درست کردیم نه، بریم رو اکانت خودم توضیح بدم که ببینیم چه قضیه از چه قرار. قبل که شروع کنم محیط بهتون آموزش بدم، محیط آشنایی با محیط کلی استیم پیدا کنیم. فقط یادتون میاد قبلش رفتیم رو گوشی هم نصب کردیم استیمو، اونجا هم باید برید که اونجا هم رمز و چیزتون رو بزنید که روی گوشیتون هم فعال شه. گوشیتون که فعال بشه خود به خود استیم گارد هم فعال بشه. حالا جلوتر میگم استیم گارد مال چیه، یادتون باشه. پس اون کارو انجام بدید، رو گوشیتون رمز و یوزرتون رو بزنید، رو گوشیتون هم اکانتتون رو بندازید. یه از این قضیه. خب حالا محیط کلی به استیم به چند بخش تقسیم میشه. خب این قسمت یعنی این چارچوب این پایین، خب این مربع این پایینی، خب قسمت شاپ شماست. یعنی شما دارید با این قسمت صفحه اول که وارد میشید، قسمت استور کلا در مورد گیم و گیما و هر چیزی که ربط داره به گیم داره توضیح میده و آیتم گذاشته. خب نمیدونم برید گیما فری رو گیر بیارید، نمیدونم مثلا تو کاتگوریتون نوشته مثلا اینجا بزنید فلان گیم گیر بیاد، فلان چیز گیر بیاد، نوع فری تو پلی گیم رایگان همه رو گذاشته. خب این قسمت شما با حتما سرچ هم بزنید. خب این کارا. پس من فعلا با این قسمت کاری ندارم، این چیزی که همه دیگه بلدن میرن نگاه میکنن انجام میدن. این قسمت کار ندارم. این سربرگ پایینی میبینید اینجا جایی که شما میتونید باش مستقیم وارد دانلود منیجر خود چیزشون بشید، منیجمنت دانلود استیم بشید که چه بازی آپدیت دادن چه بازی قرار دانلود کنید. این قسمت هاست. خب این قسمتش هم مال فرند داستان است که میاد اینجا نکنید، اینجاست. این فرنداتون رو بهتون نشون میده. حالا واسه فال کردن این که شما بتونید اد فرند کنید، این داستان رو جلوتر بهتون میگم قراره چیکار کنید و همینطور همینجا قراره ترید هم انجام بدید. این داستانا فعلا بذارید بمونه تا جلوتر بهتون بگم. سربرگ بالایی چیه؟ این سربرگ سمت اینور کلا ربط داره به اکانت شما، هر چیزی که هست و نیست. خب این قسمت کلا ربط داره به اون و اینجا کاراتون رو انجام میدید. خب حالا کسی که میره تغییر ریژن انجام میده با اینجا سر کله میزنه. یه از این قضیه. این قسمت هم برمیگرده به ستینگ و سربرگی کامل دارید. این بخش استورتونه، بخش لایبرریه. حالا لایبرری دو تا قسمت داره که هومشه که گیماتون رو بهتون نشون میده، چه میگه چه گیمایی دارید. حالا میبینید من یه عالمه گیم دارم. خب این تیکشو بردار نگاه اینا که نصب نیستن، اونا که میخوام نصب باشن و تازه بازی کردم بهم نشون بده که بیا رو این سطح اول بذارشون به این شکل. خب از این قضیه کل گیماتون رو بهتون نشون میده. بخش دانلود هم داره که گفتم باز همون آپدیت چیزا رو بهتون نشون میده این قسمت و میتونید آپلود دانلودتون رو انجام بدید این قسمت. بخش کامیونیتی داره. کامیونیتی چیه؟ همون قضیه خرید فروش آیتم رو تو این قسمت قرار شما انجام بدید که اینو جلوتر بهتون بگم. بخش میلی ام وی باز همون پروفایل داستاناتونه که بهتون گفتم. حالا قضیه چیز بود آواتار که بهتون گفتم این شکلی میشه. توجه کنید تو پروفایلتون رو اینا رو هزینه کنید که بهتون میگم اینو از کجا بگیرید. ساخت پروفایل هم بهتون میگم جلوتر. و خلاصه این قضایا. خب این اینجاشه، این مال این قسمت پروفایلمونه. و حالا بقیه چیزا هم داره که بخش اینونتوری مونه. اینونتوری اینجا نشون میده که این قسمت چه آیتمایی رو به دست بود، چه بازیایی این قسمت میاره نشونتون میده. و دیگه دونه خودتون هم باشون سر بزنید میفهمید. مثلا نوشته فرندا، گروپ ها، نمیدونم کانتکت ها، اینونتوری فلان، همه رو دونه نوشته. این هر چیزی که دم دست ما رو پروفایل این شخصیت نوشته. خب زیاد چیز سختی نیست که بخوام روش مانور بدم. و اما بخش این قسمت اینم بخش ستینگشه که شما با چیزا سر کله میذارید و این داستانا. و خلاصه اینا که حالا بخش ساپورتش هم این قسمته. گیما هم بازی همین بالا آورده، دوباره فرندار بازی این بالا آورده و این داستانا همین چیزا رو تکرار کرده. خب پس من با این قسمت فعلا کاری ندارم.
این کلیت با یه منو ساده استیم آشنا شدیم. خب حالا بریم نحوه شارژ کردن استیم بهتون نشون بدم. و یه نکته خیلی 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 مهمه که بهتون بگم دوستان من، هر خریدی که واسه استیمتون انجام میدید، واسه اکانتتون انجام میدید، همه رو بلا استثنا روی جیمیلتون که انجام میدید حتما اونا رو ذخیره داشته باشید. خب از اولین خرید $10 که انجام میدید اسکرین شات بگیرید، تمام خانواده پخشش کنید داخل تمام گوشی‌ها داشته باشیدش. خب چرا اینو میگم؟ خدای نکرده اکانتتون هک بشه، اسکم بشید، به هر دلیلی اکانتتون رو بدزدن، وقتی که برید به ساپورت استیم پیام بدید، خب ازتون 3 تا چیزو میخواد. اسم اکانتتون چی بود؟ اولین رمزی که روی اکانتتون گذاشتید چی بود؟ جیمیلی که دادید به اکانتتون چی بود؟ اینا همه رو هیچ میخواد. و بعد اصلا مهمتر میگه ثابت کن، میگه اولین خریدت چی بوده، لیست خریداتو بده که روی جیمیل دادی، اسکرین شات میگیری واسش میفرستید. خب خیلی مهمه. به مزده که اینا رو بدید به ساپورت استیم، درجا اکانت بهتون برمیگردونه، چون میدونه صاحب اصلی اکانت شما بودید. پس بازم میگم خیلی مهمه دوست عزیز، حتما از خریدات و از اولین خریدت یه اسکرین شات بگیر و داشته باش و اون جیمیل رو به هیچ عنوان اینونتوری باکس تو پاک نکن، اون جعبه پیامات رو پاک نکن و داشته باش، چون اگه خدا نکرده اسکم بشی دیگه کار از کار گذشته. یه نکته که من بهتون میگم و حتما رعایت کنید و به همه دوستاتون هم که اکانت استیم دارن بگید رعایت کنید این قضیه رو. نحوه شارژ کردن استیم به 2 صورته. خب یکی این که برید عزیزان من، بیاید اینجا این قسمت رو بزنید، به داخل این قسمت مای والت، اینجا از خود استیم خرید کنید. خب بزنید مثلا چقدر میخواید، مثلا میزنید ادوان فلان میبرتون داخل حساب پیپال این داستانا. این قسمت هم نوشته مثلا گفته گیفت کارت بزن، ولت کد بزن، این داستانا میزنید روش، اینجا وارد میکنید ولت کدتون رو، گیفت کدتون رو. خب این ولت ها رو از کجا میگیرید؟ تو سایت ها میگیرید. خب این قسمت داستانا هست، میتونید انجام بدید بگیرید یا مستقیم خود استیم خرید کنید. خب ما ایرانی که نمیتونیم از خود استیم مستقیم خرید کنیم، پس باید بریم ولت کد بگیریم. خب واسه چی میگم بعد ولت کد بگیریم؟ اول شما مجبورید حداقل $10 تا $5 اول شارژ کنید. واسه چی میگم $10 تا $5؟ $5 میزنیم کارمزد اینا میخوره، داستان پیش میاد. گیفت کارت های $6 $7 هم که ندارن، همون $10 بزنید که خیالتون دیگه راحت شه. خب $5 تو جیب خودتون میمونه، کلا $10 تو جیب خودتون میمونه، فقط باعث میشه که اکانتتون فعال بشه. چیاش فعال میشن این قضیه که بزنید $10 رو وارد کنید به صورت گیفت، خب یا خرید کنید، نه برید کلید بخرید یا آیتم بخرید، نه با آیتم واسه فعال میشه. حتما باید پول وارد استیمتون بشه با گیف یا خرید مستقیم. ای از این گیفت کارت که تو ایران انجام میدید، تو سایت های خیلی زیادی هستن که این کار انجام میدن، برید پیدا کنید یه $10 بخرید بر اساس ریژنتون یا هر چی که بود. خب یا اگه نبود گلوبال میگیرید، معمولا اول بسم الله همیشه گلوبال میگیرن که رو همه ریژن ثابت تعیین میشه. خب یه $10 گلوبال میگیرید میزنید رو اکانتتون، باعث میشه که اد فرند و فرنداتون فعال بشن و بتونید داخل استیم بتونید خرید فروش کنید داخل استیم و بتونید ترید کنید. خب این سه تا آپشن رو بعد از اینکه شما $10 رو وارد استیمتون کردی بهتون میده که خیلی خوبه، خیلی خوب میشه دیگه، اکانت کاملا همه چیش باز میشه. خب بعد اینکه دیگه حالا او $10 رو شارژ کردید و این داستانا، خب بعد چیکار کنید؟ شما میایید این قسمت دیگه اد فرندتون باز میشه، این به اضافه رو که بزنید، خب میاد تو بخش جایی که اد فرند میدید، این کدی که اینجاست، این کدی که اینجا زده کد شماست که بدید بقیه اد فرندتون کنن. این پایین کد بقیه رو میگید میذارید اد فرند میشن ها، یعنی اینکه اضافهش میکنید به فرندا خودتون. لیست بلاکاتو زده، لیست فلاناتو زده. یه نکته هم که بهتون بگم، از هیچ کسی توی دایرکتتون که پیام داد، حتی اگر رفیقتون هم بود، خب اد فرندتون بود، یه پیام فرستاد که بیا اینو بزن آیتم جایزه میبری، اصلا نمیزنید. احتمال داره اکانت رفیقتون رو هک کرده باشن و بعد برای شما پیام بیاد و فکر کنید آره دوست خودتون پیام داده یا اسکم میشید، میره اکانت رو میدزدن. پس بدون هیچ شکی هر گونه هر گونه لینکی که داخل چیزتون اومد، داخل پیاماتون اومد از طریق استیم، حتی اگر رفیقتون هم بدون پیام داد، قبول نکنید، زنگ بزنید بهش تو اینو فرستادی، اکانتت هک نشده، فلان نشده، مطمئن شدی بعد بزنید، الکی نمیزنید. یا از این قضیه فرندا. پس شما با $10 شارژ کردن، بازم میگم
اد فرند باز میشه، ترید باز میشه، فروش اینا باز میشه و استیم گاردتون هم میتونید استفاده کنید رو گوشی. یعنی همه قفلایی که استیمتون داره رو همه رو باز میکنه. پس حتما باید $10 رو شارژ کنید. بس دیگه حرفی نمیمونه. این از این قضیه. حالا چون بحثمون هم زیاد در مورد تغییر ریژن و ریژنی داستانا بود، در این تاریخ دقیقا بهتون بگم تا چه تاریخیه بدونید. آقا چهارشنبه، حالا بزنین تو گوشی معلومه نیست فلان بهمان هر چی که هست، الان چهارشنبه 1 اسفنده. خب اسفند 403 این ویدیو داره زد میشه. تغییر ریژن فعلا جلوش بسته است، یعنی اگه تغییر بدید امکان داره کاملا اکانتتون بند بشه. خب ولی فعلا میخوام بهتون نشون بدم اگه این قضیه مشکل حل شد چنل خودمون رو دنبال کنید، اگه حل بشه میذاریم که میگم آقا دیگه میتونید راه تغییر ریژن بدید. این مشکل حل شد چطور تغییر ریژن رو انجام بدیم. واسه تغییر ریژن دادن کافیه که شما حتما یک نفر خارج کشور داشته باشید یا از سایت استفاده کنید. برای خارج کشور اون فرد باید حتما با کارتی که اونجا داره، کارت ترکیه است، اوکراین یا آرژانتینه. اگه همچین فردی داخل این کشورها دارید، خب نه کشور دیگه، چون بقیه قیمتشون تغییر نمیکنه. تو این سه کشور یه آدمی داشتی که زندگی میکرد و کارت بانکی به اسم خودش داشت، میاد رو حساب استیم شما از کارت شما از استیم شما با کارت خودش خرید میکنه، تایید میشه که بله این فرد داخل آرژانتین یا داخل ترکیه یا داخل مثلا اوکراین خرید کرده، ریژن اکانت رو تغییر میکنه با همونجا. خب و اکانت درست میشه. این از این قضیه. اگر کسی رو نداشتید که میگید به سایت های ایرانی هستن، حالا نمیتونم معرفی کنم، با خودتون بگردید. یه 3-4 تا سایت بیشتر نیست، تغییر ریژن انجام میدن. بهشون میگید آقا یا ترکیه یا آرژانتین یا اوکراین یکی واسهتون بزنن و دیگه رمز و پسورد و داستانا اکانتتون بهشون میدید و بعد بهتون میگن آقا این کارا رو کن دیگه با پشتیبانی در ارتباط هستی تا ریژنتون تغییر کنه. این دو تا روش فقط تنها روشی که شما میتونید تغییر ریژن انجام بدید. خب و اصلا فکر نکنید که خودتون میتونید دستی این کار رو انجام بدید، یا باید یکی خارج کشورتون خرید کنه یا باید بدید به سایتایی که این کار رو انجام میدن. این از نحوه تغییر ریژن در استیم. موارد نگهداری داستاناش هم اینه که زیاد آی پی عوض نکنید. سعی کنید اگه قرار خرید چیزی کنید با قنچگان چیزی بگیرید همونجا استفاده کنید ازش و آی پی همون کشور استفاده کنید. خب و بعد خرید کنید. خب یکم ریسکش بیارید پایین‌تر. این از نحوه تغییر ریژن و نگهداری از ریژنتون بود. خب این قسمت دیگه فهمیدیم. حالا بریم سراغ این که باقی داستان‌های استیم بهتون بگم و بریم جلوتر همینطوری. خب بریم سراغ قضیه استیم گارد. باز برگشتم سر همون ایکان قبلیه. خب چون روی این استیم گارد بعد فعال کنم این داستانا، این قسمت میزنم، ستینگ میزنم، سکیوریتی میزنم، دید زرده، این قسمت منیجمنت رو میزنم این داستانا. خب بچه یه مشکلی که هست اینه که با حتما شارژ بشه. واسه چی از اول اومدم اول نحوه شارژ کردن و فعال کردن اینا رو گفتم، چون تا اینا شارژ نشه اکانت استیمتون نمیذاره روی گوشیتون استیم گاردتون رو بیارید. خب و این خیلی مهمه که روی گوشیتون بیاد. اگه هم توجه کنید الان نکنید من هر چقدر رو گوشی که میزنم بیاد تیک استیم گارد پایینی بخوره یه به اضافه نوشته، خب هنوز فعال نمیشه. چرا؟ چون گفتم بازم باید خرید رو انجام بدید که استیم گارد همه آپشن استیم واسهتون باز بشه. ولی اگه خرید کردید باز شد این قسمت کافی رو گوشیتون سینگش کنید، تیک استیم گارد که بزنید ازتون شماره موبایل این داستانا میخواد دیگه دونه دونه خودتون پیش برید میفهمین قضیه از چه قراره. واقعا الان دست و بال من بسته است که بخوام اینو یه آموزش کامل بهتون بدم، شرمنده‌تونم چون ندارم که واسه اکان هزینه کنم الان که اونو کاملتون نشون بدم. این از این قضیه. و دیگه حالا تا نصف راه رو بهتون نشون دادم با گوشی و با پی سی و این داستانا. بعد دیگه اکانتتون شارژ شد این داستانا انجام شد، تغییر ریژنش رو انجام دادید، اون موقع برید استیم گارد گوشیش رو فعال کنید که بتونید استفاده کنید. یه از این قضیه زیاد دیگه رو استیم گارد مانور ندارم چون دیگه دست بالم بسته است، آنچنان دست بالم باز نیست که بخوام نشون بدم. خلاصه قضیه از این قراره، چه رو گوشی باشه چه رو ایور باشه با این کار حتما انجام بدید. یه از این قضیه. بریم سراغ مبحث بعدی. خب بچه بریم سراغ این که بتون نشون بدم چطور گیم بخرید و چطور اگه مثلا از اون گیم حالتون خوب نشد یا مثلا پشیمون شدید که ما چطور پس بدیم. خب برای خرید گیم الان مثلا من روی گیم ارزون انتخاب میکنم اینه. خب میزنم مایبلتون نگاه میکنم. خب اینو من باید ریموو کنم، مثلا اینو نمیخوام، اینو ریموو کنم، مثلا اینو میخوام، میزنم فور اکانت خودم، مثلا میزنم این داستانش انجام میدم، میدونی. و بعد مثلا میزنم آقا مثلا من اینو میزنم دیگه.
گیم برام خریداری شد. خب اومد نه قرصام کم کرد، گیم اومد داخل کجا؟ داخل شاپم. مثلا اینجا مثلا الان یه گیم خریدم، فکر کنم اولین چیز بیارش. الان من گیم رو خریدم. خب این از این قضیه راحت میشه گیم رو خرید. خواستی گیم رو همون گیم رو خواستی مثلا گیف کنی، خب می اینجا مثلا میخواد به دوستت گیفتش کنی، مثلا میدونی مثلا باز برم رو همین گیم، مثلا رو همین گیم میرم نحوه گیف کردن گیم واسه دوستتون نشون بدم دیگه، خوب دستم افتاده بشه. اینجا رو میزنم، باز رو استور پیجش میرم، اینجا اینو میاره. خب دوباره اد کارت میزنم، میرم تو مای والتم. خب این قسمت میزنم رو این دیس گیف، مثلا گیفتش میخوام بکنم داستانا، میزنم همین کار انجام میدم، میگه گیف میشه واسه کسی. خب مثلا اینو بزنم، نکنید سلکت گیف چیز، خب اسم فرندامو میارم، مثلا من میزنم روی این مثلا آورده و اینجا مینویسم فلان فلان بهمان شده، اسمش رو مینویسم، تیکش میزنم میره پشت میشه میره. خب این از این قضیه راحت اسم مینویسم، گیفتش میکنم میره. اینو بزنم گیف میشه. من نمیخوام گیف کنم، خب ریموو میکنم قضیه رو. از این پس دیگه ما فهمیدیم چطور مثلا گیمو میشه خرید و گیف کرد واسه دوستاتون. خب بریم سراغ گیمو پس بدیم. چرا گیمو بعد پس بدیم؟ میام این قسمت رو این رو استیم اینور میزنم. چی اومده ای بالا تصویر رو ولش کن. اینجا پرچس رو میزنم. آخرین چیزی که خرید کردم. فقط یه نکته بهتون بگم، یه نکته خیلی مهمی بهتون بگم، نباید از بازی 2 ساعت گذشته باشه، یعنی 2 ساعت نباید تایم پلی داشته باشید داخل بازی و نباید 1 هفته از بازی گذشته باشه. یعنی هر کدوم از اینا رو رد کنید دیگه بازی نمیتونید پس بدید. یا بعد زیر 2 ساعت گیم پلی باشه، حداقل زیر 1 ساعت گیم پلی که خیالتون خودتون راحت بشه، و زیر 1 هفته باشه و گیم میتونید پس بدید. دقیقاً این سه گیم ازتون پس نمیگیرن. این قسمت میزنم میخوام ریفراندش کنم، این قسمت میزنم، بعد میگه دلیل چیه، مثلا نمیدونم فلان بهمان این بهمان نشده، یا میزنید آقا این ریکوست ریفراند میزنید کلا مستقیم، بعد میگه دلیل چیه، میزنی اینجا نمیدونم خوش از این چیزا نمیاد، اینا رو میزنی. مثلا میذارم بازی مثلا کرشید، مثلا کرش میکنه رو سیستم من، یه دلیلی مینویسم تو ترجمه گوگل این داستانا، اینجا کپی پیستش میکنم، اینو که بزنم میره واسش دیگه. تی زیر 1 هفته گیمو پس میگیره. اگه زیر 1 ساعت گیم پلی و زیر 1 هفته باشه که داخل اینونتوری داخل لایبرریتون باشه گیمو، یعنی وقتی خرید کردید زیر 1 ساعت گیم پلی و زیر 1 هفته توی استیمتون مونده باشه، میتونه گیمو پس بگیره ازتون. این از این قضیه. و به همین شکل خب حالا مثلا من الان میخوام همین کار کنم، میخوام پسش بدم این گیمو، چون نیاز ندارم به نظر خودم و میخوام این کارو کنم. پسش میخوام بدم، اینو میزنم، ببخشید اشتباه، اینو میزنم، بعد همین رفرنس گیمو میزنم، این گزینه رو میزنم، میگه دلیل چیه، میزنم که not fun مثلا، چون هنوز بازی نصب نکردم. خب بعد مثلا اینو میارم بالا، اینجا رو میارم، این ترجمه میکنم، این تو چیزی مینویسم، همین کپی میکنم، میارم اینجا، این قسمت رو میزنم، درخواست بهشون میدم، این قسمت میاد میگه واسه رفت، یه ایمیل واسه ایمیلت فرستادیم میلاد مثلا فلان کردیم، جوابشو بهت دادی، اون موقع میفهمی. وقتی که جوابش بیاد که بازی داره پس میگه، این قسمت هست اینجا یه پرانتز باز میکنه، قیمت این پولی بازی رو میزنه همینجا دیگه. بعد از 2 روز کاری این داستانا پول به حسابتون واریز میشه. یه از این قضیه، این از طریق ریفران کردن گیم و اینا. خب حالا چون فعلا در حال خرید و داستانا هستیم، فعلا تو قضیه مالی و داستانا هست، بریم که قضیه خرید و فروش و ترید رو به شما یاد بدم. قضیه خرید و فروش و ترید و داستانا، شما 2 تا مثلا حالت دارید. یکی مثلا داخل اینونتوری اول میاد، حالا مثلا بعضی گیم‌ها که دارن، خب مثلا CS:GO همه میدونن که داره، مثلا این کار انجام میده، مثلا میزنید قیمتاشو نگاه میکنید، خب این پایین قیمتاتون نشون میده مثلا چقدر میارزه. الان مثلا من اوکراینه، خب ریجنم، و بعد دیگه این تیپتون نشون میده. اینجا میتونید بزنید مستقیم سل کنید. داستان این کار یه آماتوره. خب کار اصلی که یه شخص حرفه‌ای انجام میده، بخش مارکت میاد تو این قسمت، مثلا گیمش انتخاب میکنه، کاتگوری گیمشو، مثلا میگه اینه. خب اگه اسم آیتم بلده که اسم آیتم میزنه، اگه نه برمیگرده، مثلا من مثلا میخوام خرید فروش کنم، مثلا این باکس رو دارم، اوکی، میام این قسمت نوشته همین الان این افراد تو نوبت هستن واسه فروش مثلا این باکس با این قیمت، همین افراد تو نوبت هستن برای خرید این باکس با این قیمت. خب اینطوری بهشون گفته. مثلا الان 1 نفر
400 یکی الان مثلا 864 تا از این باکسه داره خب، و با این قیمت گذاشته واسه فروش، میدونی اینطوری به این شکله، میدونی. و شما میتونید خرید و فروش این چیزا رو انجام بدید. الان مثلا من برم تو مثلا اینونتری خودم، خب رو نمیدونم آیتمم باشه یا نه، مثلا این خب، حالا مثلا اینو سرچ میکنم میام اینجا، اگه بودش که چه عالی، اگه نبودش واسه فروشه مثل این که فروش سریع بره وی داستانا دیگه ولش میکنم. مثلا این سرچ میزنم میبینم هستش یا نه، میبینم نداره، خب برمیگردم میام چیکار میکنم، میام اینونتوری میزنم این قسمت، خب میزنم سل، واسه که سریع فروش بره نکنین قیمت چند 3 و 6 خب 3.06 من میزنم 3.05 خب این قسمت میزنید ها اینجا، این قسمت نزنید 0.5 اوکی. این تیکشو میزنم اوکی میزنم و میره برای فروش. خب میره کجا؟ میره داخل مارکت من، نکنید میاد این قسمت نکن اینجا نشونتون میده چه آیتمی واسه فروش گذاشتید. خب میگه اینقدر فلان در این تاریخ گذاشتید، میخواید برگرده ریمووش میکنید برش میگردید. من میخوام بفروشم واسه تست، خب میگم آقا بفروشش بره با این قیمتی که میگم بره، خب میفروشش میره. این از این قضیه. حالا خیلی هستن که کلید TF2 این داستانا میگیرن، خب واسه که اکانتشون رو چیز کنم شارژ کنن یه جورایی که بتونن گیم بخرن. این قسمت ها کلید TF2 اینه، همین قسمت میان نگاه اینطوری بازارش انقدر گرمه، فروش و سلش به این شکله. اینجا مثلا خیلی میزه این سل با این قیمت، مثلا میزه آقا سل، میری آیتم رو انتخاب میکنید داخل اینونتوریت، بعد که تاییدش کردی میزه این سل با این قیمت انجامش میده و میره. این از خرید فروش داخل استیم. این از این قضیهش. داخل چطور با رفیقامون ترید آف کنیم و این داستانا. مثلا من این رفیقمه، خب مثلا ادفندو ترید که باسکای بود $10 میاد روی این قسمت روش میزنید تریدینگ، خب میزنید تریدینگ سند آفر ویو، خب اینجا رو میزنید این قسمت میاره. مثلا من میخوام به دوستم که امینه دوستا آیتم بدم، مثلا بیام چی بهش بدم، مثلا میگم آقا اینو بهش میدم میذارم اینجا، اینم بهش میدم میذارم اینجا، تیک اینو میزنم و بعد اینو میزنم. خب تیک اینو که بزنم نکنید مثلا نکن بذار یکی از آیتم ها مثلا چی بهش بدم، مثلا اینو گذاشتم این نمیدونم یه چیزی بهش بدم، فقط همین بزنم مثال بزنم، اینو گذاشتم اینو میزنم، خب اینو میزنم، اینو که بزنم واسه امین میره رفیقم پیام بهش میده که آره واسه یه آیتم اومده اوکیش کن. خب چطور اوکیش میکنی؟ بعد حالا کسی اصلا ترید نمیکنه، بعد دیگه واسه اون صفحه واسه اون که میاد یه این تو چیزی میاد، اینو میبینی این فلشه میاد، روی فلشه کلیک میکنه که اینجا رو میزنه اوکیشو میزنه بهش آیتم ها رو میده. یه از این قضیه خاصی آیتم واسه کسی بفرستید اینطوری میتونید بفرستید. حالا مثلا منم بخوام چیز کنم، حالا میبینم بعضی بازی مثلا پابجی موقع نمیذاش، الان با پابجی میذاره مثلا بفرستم واسه بقیه، پابجی هم نداره دیدی، مثلا سی اس رو داره، مثلا اونایی که داشته باشه قابل ترید باشه رو نشون میده، میدونی مثلا این نشون نمیده، مثلا تو میرم نشون یه دونه نشون میده، مثلا اینی میشه داد. خب استیم مثلا اینا رو میشه داد، خب اونایی که بشه رو بهتون نشون میده. این از این قضیه. و اینم میشه ترید کردن بین دوستاتون. پس الان خرید فروش و ترید کردن در استیم رو یاد گرفتید. بریم سراغ مبحث بعدی. خب بریم سراغ مبحث دانلود در استیم و این داستانا که چه ریژنی چه سرورایی مثلا بهتر میتونیم داخلش دانلود کنیم. خب من توضیح کلی بدم. داخل سیتینگ میایید این قسمت بخش دانلود. خب واسه بیشتر ایرانیامون خب زیاد چیز نگم، همون کویت خوبه. خب بین کویت و ترکیه و همون استانبول، ترکیه استانبول و این داستانا و روسیه و جرمنی، یعنی در واقع میشه 4 تا کشور، کویت و ترکیه و جرمنی و روسیه. خب این 4 تا واسه دانلود عالی هستن. اونایی که با ایرانسل دانلود میکنید حتما رو کویت قرار بدید. من کویت گذاشتم دارم لذت میبرم، صورت خیلی زیادی بهم میده. حالا بقیه‌تون نمیدونم، حالا برید این قسمت هست اینجا که چک کنید، میتونید کشوری که تست کنید و انجام بدید، 4 تا کشوری که بهتون گفتم و بهتون میده. لیمیت چیکار میکنه؟ مثلا دوست داریم از همه استفاده نشه، یه بازی آپدیت مثلا فلانیه میخواد چند دانلود کنیم، میزنید لیمیت بهش میدید بر اساس کیلوبایت. خب مثلا هر 1000 تا که بازی میشه 1 مگا، حواستون باشه. یه از این قضیه ما بهش نمیدیم و این قسمت شروع میکنه به اینکه دانلود سریعتر انجام بدیم. اینجا هم دانلودامو میاره و قشنگ بهتون نشون میده. حالا بذار من یه مثلا این نمیدونم بده همین دلتا فورس رو فعلا بیارم. خب بذار لحظه تا بهتون بگم قضیه از چه قراره.
الان آورد. نگاه کنید میگه آقا نتورک شما اینقدر سرعتشه، پیکش هم بهتون نشون میده. مثلا شما خوابیدید دوباره بیدار شدید زدید دانلود، میاد نگاه پیک میکنید مثلا تا مثلا فلان مگ رفته. خب پیک بهتون نشون میده، پیک سرعتی رو لحظه‌ای بهتون نشون میده، سرعت دیسک بهتون نشون میده و همزمان دانلود دیتا رو و اینکه داره آپلود میکنه فایل جدید بهتون نشون میده. یه از این قضیه میتونید استاپش کنید به این شکل. خب می‌بینیم مثلا من یه عالمه گیم دارید، خب میخواید مثلا آقا فقط بازی مثلا زیر 1 مگ دانلود شن یا بازی که اولویت دارن اول دانلود شن. خب اینطوری میکشید انجامش میدید. خب مثلا من الان میارم مثلا میگم آقا اول این دانلود شو، بعد این دانلود شو، بعد این دانلود شو، مثلا بعد این دانلود شو، این میارمش بالا. داخل کدوم لیست میان؟ نکست آپ نکست. خب یعنی بعدی که دانلود شه. آقا نه برعکس، حال نده ایشون دانلود که هی هر بار استریم باز میکنی خود به خود میره رو دانلود، یومی کل حجم نتت میره. یک بار برای همیشه میای اینجا ضرب در همشون رو میزنی. خب که همشون بیان کجا؟ بیان این زیر، بیان داخل لیست. این که نمیخوام کلا دانلودشون کنم این زیر میمونن و دیگه دانلود نمیشن. خب حالا این از این قضیه. بریم سراغ این که چیزش هم بهتون نشون بدم، رستور کردن و بکاپ گیری از بازی. آقا میبینی تو یه بازی دانلود کردی، رفیقت میخوادش هم شریطه، خب بعد دیگه اون نره دانلود کنه، چطوری بکاپ بگیری؟ واسه بکاپ گرفتن کافیه روی این قسمت هوم بریم. مثلا من رو گیمر که دانلود دارم، مثلا سی اس گو رفیقم میخواد، این قسمت میام روش راست کلیک میکنم، روی پراپرتیز میذارم، اینجا میشم خود اینجا مستقیم میتونیم بزنیم بکاپ فایل گیم رو بگیرید، ولی حالا اینجا بهتره، دقت بیشتری داره. خب می داخل اینجا این قسمت اینستال فایل میزنید، اینجا نوشته بکاپ فایل گیم، میزنید رو بکاپ. پوشه که میخوای بکاپ گرفته بشه رو انتخاب میکنید، مثلا فلان پوشه مثلا من انتخاب میکنم داخل همین تیو تستیه، مثلا داخل پوشه گیم هم سلکتش کنم این داستانا. خب خودش واسش اسم میذاره، میذاریم بکاپ، شروع میکنه بکاپ گرفتن سریع. خب دیگه تا این پر بشه. حالا من بکاپ نمیخوام، این از این قضیه. برای حالا بکاپ گرفتیم، میخواد بدیم به دوستمون میخواد بکاپ استفاده کنه، اون بعد چیکار کنه؟ اون بعد بیاد این قسمت اسم میزنه، رستور و بکاپ میزنه، این قسمت میره اون بازی گفتیم بکاپشو گرفتیم، میره پیداش میکنه، مثلا اینجا مثلا میزنه این، خب اینو میزنه پیداش میکنه و بعد سلکت فولدر میزنه، نکست میزنه، محل نصبش رو انتخاب میکنه. حالا مثلا من نمیدونم این الان انجام بشه یا نه که نمیشه، بکاپ ندارم که بهتون نشون بدم، اگه بکاپ داشتم خیلی عالی میشد. بهتون نشون بدم کجا میخوای نصبش کنیم، میگه بره فلانجا نصبش کن. این از این قضیه. حالا بیایم سر قضیه وریفای گیم کردن که اگه بازی به کرش کردن بیفته، به مشکل بخوره، 99% با این حرکت مشکل بازی ما حل میشه. بعد چیکار کنیم؟ بر رو همون بازی میایم، راست کلیک میکنیم، قسمت پراپرتیز میزنیم، اینستال فایل میزنیم، این قسمت وریفای گیم فایل میزنیم. این چیکار میکنه؟ این میره دونه دونه فایل بازی رو میگرده، اگه نیاز به درست شدن داشته باشه، خراب شده باشه یا به هر دلیلی یه باگی پیش اومده باشه داخل بازی، این میگرده دونه دونه میگرده فایل رو و چک میکنه، اونایی که مشکل دارن رو حل میکنه و رفع میشه. بیشتر موقع مشکل بازیتون رفع میشه. مثلا چطور اینو میگم؟ میبینی شما بازی مثلا پچ داده، مثلا استیم یه پچ داده واسه حل شدن این بازی، واسه این باگ این بازی. خب شما وریفای که میزنه، این میره از اون پچایی که واسه فیکس باگ داده میره میگرده مقایسه میکنه. خب هر کدوم که مخالف این قضیه باشن رو جابجا میکنه، درست میکنه و بعد شما میگه دانلودی انجام بدید. اگه مثلا مشکلی وجود داشته باشه دانلود میکنید این داستانا و مشکلتون حل میشه. 99% حل میشه دیگه. مگه دیدید با وریفای هم حل نشد، بدونید مشکل از خود پی سی شماست. خب این از این قضیه دیگه. اینطوری میذارید وریفای گیم این داستانا رو انجام میدید و بازیتون درست میشه. خب بریم سراغ قسمت بعدی. حالا که همینجا هستیم، خب در مورد این قسمت توضیح بدم بهتون که کلی دستتون بیاد قضیه از چه قراره. بخش جنرال کار نداریم، این قسمت زیاد مهم نیست. فقط بعضی بازی هست که کدای خاص میخواد، مثل سی اس گو که من زدمش اینجا که واسه ضبط کردن این داستان مثلا مشکل اصلا پیش نیاد که من دیگه برش میدارم، واقعا نیاز ندارم به این قضیه، برش میدارم. ای از این. میریم سراغ قسمت بعدی. اینجا که چیزی نداره، آپدیتش دست بهش نمیزنی. اینا خب بهتون گفتم قضیه از چه قراره. بکاپ مکاپار پیدا میکنیم، مثلا میزنیم رو بروزر مستقیم بر جایی که بازی نصب شده و این داستانا دیگه ولش میکنیم. از اینجا میتونیم مثلا چی بهش میگن، فایل نصبی رو جابجا کنیم. مثلا داخل درایو دیگه جا نداره، یه هارد جدید آوردی دیگه، نمیری دونه دونه بازی رو خراب کنی. خب همینجا مستقیم میزنی موو اینستال فولدر، میبرش داخل یه درایو دیگه با خیال راحت، دیگه نیاز بکاپ گیری داستان نداری. یا از این قضیه این کار نداره، این کد پتای داستانا ولی کن بازی نداره. بخش کنترل هم خود نوشته چیزی استفاده میشه که ازشون این قسمت آورده DLC. خب
DLC آوردن این داستانا که گذاشتن داخل بیشتر داخل کالاف. حالا بده من کالاف رو این نسل دارم، رو بر نسل دارم، نمیدونم. بعضی بازی اصلا DLC دارن مثل کال آف دیوتی، مثلا نوشته مود وارفر 2 نمیدونم فلان سیزن 5 8 در 20. خب کوزش زیاد نوشته. خب DLC ان. میبینید تو میزنید داخل بازی آپدیت بشه، مثلا فقط وارزون آپدیت کنی نوشته مثلا 300 گیگ. خب بعد میبینید چرا 300 گیگ؟ مثلا رفیق آپدیت کرده مثلا همش 20 گیگ بوده. این قسمت میای خب مینویسه میذاره مثلا DLC مود وارفر 2 3 4 10 20 همه نوشته و تو فقط وارزون میخوای تیک بقیه رو اینجا برمی‌داری، فقط وارزون رو تیک میزنی و اوکی میکنی، میره فقط وارزون رو دانلود میکنی دیگه. با مود وارفر این داستانا کاری نداره. یا از قضیه DLC ورکشاپ هم هیچ دست نمیزنین، گیم رکورد هم خود نمیخوای، این داستان هم باش کار نداشته باشید، زیاد نیاز ندارید به این قسمت ها. توضیحات اصلی در مورد همین قسمت بهتون گفتم. یا از این قضیه. خب بریم سراغ یه سری آیتم های دیگه که بهتون نشون بدم و دیگه کلا تمامش کنیم. این قسمت بهتون توضیح میدم بخش ستینگ کاملشو. آقا این قسمت یه خود چنج اکانت رو چنج میکنین، اکانت خارج میشید، آفلاین میرید، می بازی استریم مود میخواد بکنی، حسنا نتت بس باشه بقیه بفهمن که آفلاین میزنی. این داستانا چک میکنه که استیم آپدیت یا نه. رستوران خب بهتون گفتم ستینگ. خب ستینگ چه چیزایی داره؟ اینا همون چند چیزا رو بتون مثلا آیتم که دوست دارید فالو داشته باشین نداشته باشین داستانا. و اما یه قسمت یادش که مهمه که خیلی هم استفادهش میکنن توی گیم، نشون دادن FPS که شما کافی این قسمت اینو بزنید اینجا، این گیم این قسمت به اینجا باشه، اینجا باشه یا اینجا باشه دیگه، میذارین گوشو چپ راست میذاره واسهتون. خب یه از این قسمت میاد که این کار انجام میدید. اینجا رو کار نداریم، اینجا هم خیلی زیاد چیزی نیست. دانلود خودتون گفتم قضیه از چه قراره. استوریج هم بهتون میگه که بازی کجا نصب کنید کجا نصب نکنید به این شکل. خب فضا رو نشون میده، من این فضامه، این داستانامه. خب میام پایینتر، اینجا هیچی نیست، اینها بهتون گفتم بخش کنترل. حالا دست ایکس باکس رو وصل کنید داستانا، اینجا تیکشو میزنید فعال شده، دست ایکس باکس رو وصل کردم. میید پایینتر، نه خب هیچی. گیم رکورد که نیاز نداریم فعلا. جدیدن آموزش جدیدن وارد استیم شده و دیگه شدیدن خود دیگه شما تو آموزش OBS که گذاشتم اونجا برید استفاده کنید خیلی بهتره. وایس هم که هست، مثلا داخل چنل بچه‌ها میخواد حرف بزنید صحبت کنید مثلا به این شکل. مثلا من روی امین مثلا کلیک میکنم، صفحه چتش میاد، اینو بزنم استارت وایس میزنه. خب الان دیگه اینو نمیزنم. به این شکل اینجا استفادهش میکنید. بقیه‌اش هم بیارم. اینپوت و اوتپوت رو تنظیم میکنید این به این شکل. دیگه اینا هم نداریم، واسه استریم گذاشتنه که داخل استریم این کارو نمیکنه. خب این از قضیه کلی این ماجرا که دیگه یاد گرفتیم مال بخش ستینگشو. خوبی از این قضیه قول دادم که آخرش بگم شده پروفایلمو این شکلی کردم، وضعیتش نمیذارم خیلی راحت. شما بعد برید قسمت پوینت شاپ. خب پوینت شاپ که برید چطور پوینت شاپ به دست میارید؟ با خرید فروش کردن آیتما داخل بازی کنید، آیتم به دست بیارید، امتیاز به دست بیارید، اون چیزاشو باز کنید، اون اچوریشاشو باز کنید، چی بهش میگن، اون مدالا و چیزاشو باز کنید. این داستانو برید جلوتر بدون پوینت شاپ میده. خب و این خیلی انتخاب میکنید. مثلا این قسمت کاتگوری داره، مثلا رو پروفایلش انتخاب میکنید، مثلا تیم پروفایل رو بذارید. این قسمت میدونم میایید پایینتر بک‌گراند رو میتونید انتخاب کنید و خلاص دونه دونه هر چیزی که بخواید اینجا به شما میده و دیگه سرچ میکنید و میگردید و هر کاری که انجام میدید اینجا میتونید انجام بدید. خب اینجا سرچ میزنید که اون انیماتی که میخواید بهتون بده که در نهایت پروفایلتون شبیه پروفایل من بشه به این شکل. و خب گفتم بعد برید آیتما رو حتما باز کنید، این نیست که همینطوری بمونه. و همینا. این از این و خلاصه بله دیگه اینجا گیماتون بهتون نشون میده. تو پروفایلتون گفتم چه گیمایی دارید چه گیمایی ندارید، داکن نوشته چقدر اچیومنت باز کردید، اینا هم بهتون آیتم میده، همه چیز بهتون میده و خیلی چیزای دیگه. خب اینا بهشون کلا میشن پوینت شاپ که به شما تحویل داده میشن. خب این از این قضیه که اینو کجا درست کنیم رو قولم موندم بهتون نشون دادم. یه از این قضیه دیگه چیزی نمیمونه که بهتون بگم آقا دیگه با کلیت استیم شما دیگه آشنا شدید. خب دیگه من کلیت استیم رو کف دستتون گذاشتم، هر گونه سوال دارید بپرسید ما جوابتون رو میدیم 100%. چون اگه بخوام دونه دونه تک تک اینا رو بخوام بگم خیلی طول میبره، تا این ویدیو تا 3 ساعت هم میره. خب من کلیت مشکلات و دغدغه‌های همه که زیاد سوال پرسیدن داخل این ویدیو کلی جاش دادم و گفتم و میتونید استفاده کنید و دیگه اگه سوالی چیزی داشتید حتما بپرسید. آقا ممنون که تا اینجا ویدیو همراه ما بودید. ساب و لایک فراموش نشه و به دوستان عزیز.